سلام، من میلادم و خوش اومدید به دومین قسمت از مجموعه میلی پرافت، جایی که قراره بنگاه خبرپراکنی دنیای جادوگری رولینگ باشه. هدف از این برنامه هم این هستش که اخبار و حواشی دنیای جادوگری رولینگ رو پوشش بده. فعلا هم تو اوایلش که هستیم تمرکز و فوکوسمون روی سریالی هستش که شبکه HBO قراره از رمان‌های هری پاتر اقتباس کنه. یادتون باشه توی قسمت اول به 7-10 تا از بازیگرهایی که برای این سریال انتخاب شده بودن پرداختیم، از جمله بازیگر نقش هری، رون، هرماینی، 3 بازیگر اصلی مجموعه، بازیگر نقش پروفسور دامبلدور، پروفسور مکگوناگل، اسنیپ، درزلی ها یعنی پتونیا و ورنون درزلی، هنوز دادلی مشخص نشده بود، مالی ویزلی و چند تا از بازیگرهای دیگه که معرفی شده بودن و با همدیگه مرور کردیم. حالا چند تا بازیگر دیگه معرفی شدن که قراره به ترتیبی که معرفی شدن اونا رو بهتون معرفی کنیم و یکم بیشتر دربارشون بدونیم. خب اصلا قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ این اپیزود، من اول باید یه معذرت خواهی کنم. اپیزود اول ما قبل از جنگ بود و اصلا موقعی که جنگ شروع شدش، جنگ 12 روزه که بین ایران و اسرائیل بود، من قرار بودش که یه اپیزود دیگه، فکر کنم 7-8 روز بعد از اپیزود اول بود، قرار بود یه اپیزود دیگه منتشر کنم و توش قرار بود به یه سری حواشی بپردازم. چند تا توییت رولینگ زده بود. تام فلتون قرار بود دوباره در نقش دریکو مالفوی به تئاتر فرزند نفرین شده برگرده. بعد اصلا یه اجرا بودش که جیسون آیزاک لوسیوس مالفوی فیلم ها داشت صحبت میکرد و تام فلتون دریکو یعنی نقش پسرش رفتش سورپرایزش کرد. این دوتا هم خیلی رابطه جالب و بامزه‌ای با هم دیگه دارن. می‌خواستیم در مورد این چیزا صحبت کنیم که خب زد و جنگ شدش و اصلا این سری گرفتاری‌های عجیب و غریب پشتبندش برای ما درست شدش. البته فقط من نه، قطعا واسه خیلی‌ها. ولی خب این شدش که خیلی طولانی شد این فرآیند بین قسمت اول تا دوم مینی پرافت، خیلی طولانی شد. ولی خب امیدوارم که اتفاقی پیش نیاد. ایرانه دیگه، خیلی هم جالبه. ما اصلا یهو بعد جنگ و قبل جنگ چجوری وارد ادبیات روزانمون شدش، اینم به نوع در نوع خودش خیلی جالبه. به هر حال ایرانه دیگه. ولی خب بگذریم از این ماجرا، بگذریم و بریم سراغ میلی پرافت و اخباری که تو دنیای رولینگ داره میگذره. اولین نفر روری ویلموت، بازیگر نقش نویل لانگباتم. اطلاعات زیادی از ویلموت، از روری در دست نیستش، اینکه چند سالشه، متولد کجاست و غیره. اما سال 2024 یه اپیزود تو سریال FBI اینترنشنال داشته که نقش ادوارد لسن رو بازی کرده و یه سریال دیگه هم 6 تا اپیزود توش حضور داشته به اسم Out of Dust که هنوز پخش نشده. تنها چیزایی که میدونیم از بازیگری که قراره نویل رو برایمون بازی کنه، کسی که امکان داشت هری پاتر بشه، همین هستش. ولی نکته که جالبه برای من اینه که این بازیگر دوست داشتنی یه مقدار چهرش با چیزی که رولینگ تو کتاب توصیف کرده متفاوته. رولینگ تو کتاب صورت نویل رو گرد و یکم توپل توصیف کرده، لپ داره و گوگولیه. ولی خب با اینکه روری هم قیافه جذاب و بامزه و دوست داشتنی داره، اما خب توپل نیست، قطعا صورت توپلی نداره و گرد هم نیستش، به صورتش کشیده است. ولی خب به هر حال اشکالی نداره، این تفاوت ها اشکالی نداره. فقط امیدواریم که خوب نویل خوبی رو برامون بازی کنه. اما دومین بازیگری که بعد از بازیگر نویل لانگباتم معرفی شدش ایمیس کیتسون بود، یا به قول خانم اسلامیه آموس کیتسون. خلاصه این بازیگر همنام پدر سدریک دیگوری تو داستان هری پاتر هستش
و قراره که نقش دادلی درزلی رو بازی کنه یا دادلی دورسلی و قبلا سابقه حضور تو کاری رو نداشته یا حداقل من نتونستم چیزی پیدا کنم، ولی خب چهره بامزه ای داره، بهش هم میخوره که نقش دادلی رو بازی کنه. البته به اون چاقی که خانم اسلامیه تو کتاب توصیف کرده نیست، ولی خب بهش میخوره که این نقش رو بازی کنه. ولی خب بازیگر بعدی خانم لوئیس برلی هستش، نویسنده روزنامه‌نگار و بازیگر 46 ساله انگلیسی که قراره نقش مادام هوچ رو برامون بازی کنه. استاد پرواز و البته داور مسابقات کویدیچ مدرسه جادوگری هاگوارتس. خانم برلی کارنامه بازیگری طویلی داره، خیلی فیلم و سریال خیلی بازی کرده، البته فیلم و سریال های بریتانیایی. از مهمترین نقشایی که من خودم دیدم و حالا توی کارنامه‌اش داشتم نگاه می‌کردم، مهمترین نقشش فکر کنم بازی نقش مالی هوپر بود، اون دکتر جرمشناسی که روی شرلوک تو سریال شرلوک روی شرلوک کراش داشتش. و البته که توی فیلم ویکتور فرانکشتاین هم با دنیل رادکلیف هری پاتر سینمایی این مجموعه همبازی بوده و یه فیلم هم بازی کرده سال 2012 به اسم The Best Exotic Marigold Hotel که توی این فیلم با مرحوم مگی اسمیت عزیز، پروفسور مکگوناگل فیلم ها و بیل نایی بازیگر نقش روفوس اسکریمجر توی یادگاران مک همبازی بوده. بازیگر چهارم، این 4 تا بازیگر همزمان با همدیگه معرفی شدن. بازیگر چهارم آقای آنتوان لسر هست که قرار نقش مستر آلیوندر رو بازی کنه. آقای آلیوندر چوب دستی فروش معروف بریتانیایی. ایشون 73 سالشه. آقای لسر، آنتوان لسر 73 ساله هست و اهل بیرمنگام بریتانیا. توی سریال بازی تاج و تخت یا گیم آف فرانس حضور داشته و نقش کیبورن رو داشت که اون استاد معتمد سرسی لنیستر بود و خیلی کمکش میکرد و یه سری کارهای عجیب غریب، ابداعات عجیب و غریب برای سرسی لنیستر انجام میداد. ولی موضوع اینه که آقای لستر کارنامه خیلی پرباری داره و میشه گفتش که از چهره‌های شناخته شده دنیای تلویزیون بریتانیا هستش و میشه از نقش‌های خوبی که بازی کرده نقش هرولد مکمیلان، نخست وزیر عجیب بریتانیایی توی سریال کراون باشه، یه نقش کوتاه توی فیلم دزدان دریایی کارائیب 4 داشتش و در حال حاضر هم ازش سریال آندور داره پخش میشه که یکی از سریال های دنیای جنگ ستارگان یا استار وارز هستش. یه تلفیلم هم نکته جالب تو کارنامه‌اش اینه که یه تلفیلم خیلی مثلا تو دهه 90 یه تلفیلم بازی کرده به اسم خانم پاتر و خب حالا قراره توی هری پاتر بازی کنه و روز تولدش هم روز ولنتاین هستش. ولی خب یه مدتی گذشت و این 4 تا بازیگر که معرفی کردن یه مدتی گذشت و دیگه خبری نبود تا اینکه یه عکس اومد با این عنوان که با خانواده ویزلی آشنا بشید. یه عکسی بود از روم که داشت سلفی میگرفت و پشتش پرسی وایساده بود، فرد و جورج و البته جینی ویزلی. و بریم که با این بازیگرهای خانواده ویزلی بیشتر آشنا بشیم. اول بریم سراغ دوقلوهای بامزه سریالمون، یعنی فرد و جورج که قرار بازیگرهاش تریستان و گبریل هارلند باشن. دوقلوهای همسانی که سال 2020 4 اپیزود توی سریالی به اسم The Last Kingdom بازی کردن و کار دیگه ای انجام ندادن، ولی خب به چهرهاشون میخوره که آدمای شر شیطونی باشن. و نکته ای که خبری که ازشون اومد این بودش که اینا مدرسه اصلیشون که یه مدرسه بزرگی بوده رو ترک کردن به خاطر بازی توی این سریال و توی مدرسه‌های نیمه وقتی که مخصوص بازیگرهای نوجوان هستش ثبت نام کردن که یه مدرسه کوچیک‌تر هست که بتونن توی سریال حضور داشته باشن و از طرفی از درس و مشقشون هم نیفتن دیگه. ولی بازیگر بعدی روری اسپونر هستش که قراره پرسی ویزلی برادر جاه طلب ویزلی رو بازی کنه، دانش آموز ارشد هاگوارتس و برادر جاه طلب ویزلی ها. روری سابقه بازی زیادی نداره ولی یه کارنامه خیلی جالب تو عرصه تئاتر داره. فقط یه سریال بازی کرده ولی 7-8 تا تئاتر خوب بازی کرده و میشه ازش انتظار داشتش که بازیگر خوبی باشه.
که امیدواریم با توجه به اینکه شخصیت پرسی شخصیت متفاوتی هستش نسبت به بقیه ویزلی ها و ازش انتظار میره که یه بازی جالب و متفاوت رو ببینیم، امیدوارم که بازیگر خوبی باشه. اما نکته جالبی که واسه من داشت چهره روری بود. این بازیگر من چهرهشو که دیدم قشنگ اولین چیزی که به ذهنم رسید خود پرسی ویزلی فیلم ها توی فیلم تالار اسرار و سنگ جادو هستش. دوتا فیلم اول که خب بازیگرها با گیریم لباسهای نزدیک به کتاب، شنل و کلاه نوک‌تیز و اینا حضور داشتن دائما. یه عکس از پرسی هست که خیلی پرسی فیلم ها هست که خیلی معروفه، سر میز نشسته، کلاه رو سرشه و اینا و قشنگ شبیه هم دیگن و این باز من خیلی جالب و بامزه بود. به هر حال که امیدواریم که بازی خیلی خوبی ازش ببینیم. ولی خب نوبتی هم که باشه نوبت به نقش تنها دختر خانواده ویزلی میرسه، یعنی جینی ویزلی که قرار نقشش رو گریسی کاکرن بازی کنه. گریسی خیلی سابقه بازیگری عجیب و غریب و طویلی نداره، خب که ازش همین انتظار هم میره، سن و سالی نداره. البته عنوان نشده چند سالشه، ولی سال 2024 توی فیلم بلیتز بازی کرده و توی آخرین فیلم تیم برتون یعنی بیتل جویس هم حضور داشته که آن کردیت زده دیگه نقششو، مثل این که در نهایت از نسخه نهایی حضورش حذف شده و من یه پیگیری که کردم دیدم یه صحنه خاکسپاری بوده، مثل این که یه گروهی بچه بودن که داشتن اون گروه کور آوازی که واسه خاکسپاری هستش رو میخوندن بوده و یکی از اون اعضای این گروه کور گریسی کاکرن بوده که خب مثل این که در نهایت حذف شده از فیلم. ولی خب چند تا تجربه حضور روی صحنه تئاتر هم داشته. صفحه اینستاگرامش راه افتاده، البته که زیر نظر پدر و مادرش هستش صفحه اینستاگرامش و کلی هم پدر و مادرش خیلی ذوق و شوق دارن برای این اتفاق و کلی ویدیو و استوری و غیره میذارن توی صفحه اینستاگرامش. خودش همه کتابان هری پاتر رو خونده، مثل اینکه طرفدار پرپا قرص هستش و البته جامعاتش مورد علاقشه. خلاصه اینم از بخشی از خانواده ویزلی که اینجا معرفی شدن. چند نفری از خانواده ویزلی موندن که خب احتمالاً هم توی سیزن اول که کتاب اول هستش هم حضور ندارن، ولی یه مدت گذشت و تا اینکه چند روز قبل با نزدیک شدن به اول سپتامبر چند بازیگر دیگه معرفی شدن که این بخش آخری هست از بازیگرهایی که تا به امروز و فعلا معرفی شدن. اولین بازیگری که معرفی شد الایجا اوشن بود که قرار نقش دین توماس رو بازی کنه. همونطور که عکسشو دارین میبینید و با توجه به توضیحاتی که تو کتاب داده شده، الایجا خیلی نزدیک به توضیحاتی هستش که خانم رولینگ توی کتاب داده. اوشن اولین تجربه بازیگریشه و سابقه بازیگری توی کاری رو نداشته یا احتمال خیلی زیاد از بین افرادی که ازشون تست بازیگری گرفتن انتخاب شده برای این بازی. بعد از الایجا هم فین استیفنز برای بازی در نقش وینسنت کراب و البته ویلیام نقش که برای بازی در نقش گریگوری گویل انتخاب شدهش که این دوتا هم مثل الایجا هیچ کدوم سابقه بازیگری ندارن و احتمال خیلی زیاد از بین افرادی که اومده بودن تست بازیگری داده بودن انتخابشون کردن که امیدواریم که بتونن کار خوبی از آب در بیارن. ولی به همراه اینا یه بازیگر دیگه معرفی شد به اسم سیرین سبا. بازیگر لبنانی اصل هستش و قراره نقش پروفسور پامونوسپرات رئیس گروه هافلپاف رو بازی کنه. کلی فیلم و سریال و ویدیو گیم تو کارنامه‌اش داره. سال 2020 نقش مریم تو سریال دکتر هو رو داشته. تو بازی پرنس آف پرشیا لاست کراون هم صدا پیشگی کرده و توی سگانه تئاتر جهانی شکسپیر هم حضور خیلی موفقی داشته و خیلی استقبال شده از بازیش. اما بازیگر بعدی که معرفی شدش آقای ریچارد دردن بود که ایشون قراره نقش پروفسوری بازی کنه که جای خالیش توی فیلم بود، جاش خالی بودش، هیچ وقت ندیدیمش ما تو فیلم ها و توی کتاب هم خیلی رو مخ هری بود. پروفسور بینز استاد درس تاریخ که در واقع روح هستش
و ایشون قراره توی سریال نقشش رو بازی کنه. آقای دردن 81 ساله هستش و متولد لندن. کارنامه خیلی طویلی داره که اصلا بهتره درباره‌اش صحبت نکنیم، ولی خب به یکی دو تا از مهمترین کارهایی که حضور داشته اشاره میکنم. ایشون توی رایز آف اسکای واکر، جنگ ستارگان رایز آف اسکای واکر حضور داشته و یه اپیزود تو سریال پولداک بازی کرده و دو اپیزود هم توی سریال پوارو دیوید سوشه بازی کرده که البته آقای آنتون لسر هم که قرار نقش آلیوندر رو بازی کنه، ایشون هم یه اپیزود توی اون سریال حضور داشته. حالا نمیدونم همزمان جفتشون با هم بودن توی اون سریال یا نه، ولی خب به هر حال سریال پوارو دیوید سوشه جز آثار ماندگار تلویزیون بریتانیا هستش. اما بازیگر بعدی که معرفی شدش خانم برد برنان بود که بازیگر تئاتر و تلویزیون ایرلند هستش. ایشون 70 ساله و متولد بلفاست هستش و قرار نقش پاپی پامفری درمانگر درمانگاه مدرسه سحر و جادو هاگوارتس رو بازی کنه. از کارهای معروفش میشه به فیلم بروکلینز اشاره کرد که سال 2015 فیلم جالبی بود و اصلا فیلم مربوط میشه به مهاجرهای ایرلندی که به آمریکا دارن مهاجرت میکنن. ایشون 2 اپیزود توی سریال پیک بلایندرز بازی کرده، یه اپیزود توی سریال دکتر هو محصول سال 2010 بازی کرده و البته تو دهه 90 3 اپیزود توی سریالی به اسم کرکر بازی کرده که اصلا نقش اول این سریال رو مرحوم رابی کالترین هگرید دنیای سینمایی به عهده داشته و ایشون 3 اپیزود با هگرید دنیای سینمایی هم بازی بوده. ولی خب نوبتی هم باشه، نوبت میرسه به بازیگرهایی که قرار نقش موجودات دیگه دنیای جادوگری رو برای ما بازی کنن. اولین بازیگر لی گیل هستش که ایشون قرار نقش گریپ هوک رو بازی کنه، یکی از گابلین های بانک گرینگوتس، همون در واقع گابلینی که هری و هگرید رو میبره سر صندوق پاترها و بعدش میبرتشون به صندوق نیکولاس فلامل که هگرید اونجا سنگ جادو رو بر میداره. این نقش رو میدونیم که در انتها، یعنی توی داستان یادگار نمک، چه نقش مهمی رو قرار ایفا کنه. ولی خب فعلا ما توی این سریال و همینجا این اوایل که هری میره به بانک گرینگوتس فقط باش آشنا میشیم و ایشون از بازیگرای کوتاه قامت سینما و تلویزیون هستش که قبلا توی خود جانوران شگفت انگیز حضور داشته، توی گیم آف فرونز حضور داشته و توی فیلم جوکر هم ایفای نقش کرده بوده. البته که به تازگی سال 2024 توی فیلم بلیتز هم نقش آفرینی کرده بوده. اما شاید مهمترین خبری که تا الان براتون گفتم از بازیگرها میرسه به آخرین نفر که ارزشش کمتر از بقیه نیست، بلکه خیلی هم شاید بیشتر باشه و شاید من مثلا عمدن نگه داشتم به ترتیب گفتم و اومدم آخرین نفر برسم به ایشون و آخرین نفر میرسیم به آقای وارویک دیویس که ایشون عنوان اولین بازگشت به هاگوارتس فیلم به سریال هری پاتر رو برای خودش کرده. وارویک دیویس که توی فیلم های هری پاتر نقش پروفسور فلیتویک رو به عهده داشت، از جمله بازیگران کوتاه قامت بسیار معروف هالیوود هستش. کلی کارنامه درخشان داره ایشون، خیلی شناخته شده است. در کنار پیتر دانکلیچ که توی سریال بازی تاج و تخت ترکون، ایشون شاید شناخته شده ترینشون باشه و قراره که توی سریال هم نقش پروفسور فلیتویک رو دوباره برامون اجرا کنه. من واقعا خودم خیلی خوشحالم، خیلی خوشم میاد از ایشون. بازیشون هم خیلی جالب و بامزه بود، مخصوصا توی فیلم جام آتش، توی فیلم محفل ققنوس، تو تمام فیلم های هری پاتر حضور داشته به غیر از یادگاران مرگ 1 که خب یادگاران مرگ 1 بیشترش تقریبا تمامش خارج از هاگوارتس میگذشت، به خاطر همین ایشون رو ندیدیم. ولی خب توی دومی هست و 6 تای قبلی هم که حضور کامل داشته. تو فیلم 1 و 2 گریم متفاوتی داشت که هم از نظر گریم چهره و هم از نظر طراحی لباس
متفاوت بود. از فیلم سوم و با اومدن آلفونسو کوران ایشون گریمشون عوض شد و تا پایان فیلم ها هم با همون گریم ادامه دادن و خیلی خوشحالم که ایشون رو قراره دوباره در نقش پروفسور فیلیدویک ببینیم. خیلی ازشون صحبت نمی‌کنم، اصلا کارنامه‌شون چه کارهایی بودن. تو بررسی فیلم‌های طالق اسرار و سنگ جادوی لوموس خیلی درباره ایشون صحبت کردیم. از اونجایی که خیلی درباره‌شون صحبت کردیم منم خیلی توضیح نمیدم، فقط گفتم که در جریان باشین. با این بازیگرایی که معرفی شدن، اولین اتفاقی که افتاد این بودش که خب 4 تا رئیس گروه‌های هاگوارتس مشخص شدن. یعنی پروفسور مکگوناگل رئیس گروه گریفیندور، پروفسور اسنیپ رئیس گروه سلیترین، پروفسور اسپرات رئیس گروه هافلپاف و البته پروفسور فیلیدویک عزیز که رئیس گروه ریونکلا هستش. از طرفی هم خانواده درزلی ها تکمیل شدن با معرفی بازیگر دادلی. قبلا تو اپیزود قبلی بازیگر پتونیا و ورنون رو معرفی کرده بودیم و خانواده ویزلی ها هم ازشون آرتور، بیل و چارلی باقی موند که کامل بشن. همین، کسی خاص دیگری از بازیگرای اصلی نمونده. چند تا دانش آموز باقی موندن، آنجلینا جانسون و غیره از بازیگرای بزرگ و کوچیک و اینا. چند تا بازیگر برای نقش دانش آموزا مونده. 1-2 تا هم از اساتید، هیئت اساتید هاگوارتس باقی مونده. چیزی نمونده به پایان معرفی بازیگرهای اصلی و البته ولدمورت هم هنوز بهمون معرفی نکردن. ولی خب اپیزود دوم میری پرافت همینجا تموم میشه با معرفی بازیگرهای جدید سریال. من خیلی زود برمیگردم و قراره که تو اپیزود بعدی از روند تولید سریال با هم دیگه صحبت کنیم. اتفاقاتی که افتاده، عکسایی که در اومده، کلی عکس و فیلم و لوکیشن در اومده که قراره با هم دیگه توی اپیزود بعدی درباره‌اش صحبت کنیم و منتظر باشید. مرسی هم که تا الان با هم بودین. ممنون ازتون. شما هم نظرتون رو در مورد بازیگرا بگین، در مورد برنامه بگین. اگه انتقادی، پیشنهادی دارین حتما به هم بگین. صفحه اینستاگرام خودم، اینستاگرام مرکز دنیا جادوگری، تلگرام مرکز دنیا جادوگری این پایین میادش، توییترمون و غیره رو برای اطلاعات بیشتر میتونین دنبال کنین. کلی خبر و غیره همه جا براتون میذاریم و مرسی که تا اینجا با هم بودین. خیلی زود برمیگردم پیشتون. فعلا خداحافظ.